اسرار درون آستانه شما، این مقدسات خانه شما، آبروی اهل کاشانه شما. پذیرا باشید صدای رادیو پیام با برنامه آستانه. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بینندگان و شنوندگان عزیز برنامه های ما، امروز همراه شما در برنامه خانوادگی آستانه و عید تربیت فرزند صحبت میکنیم. اون هم زیادی از مادران خواهش کرده بودند که در این موضوع زیادتر صحبت کنید. موضوع امروزه ما چیکار کنیم که فرزندان به قدر پدر و مادر رسند و چیکار کنیم که فرزند پدر و مادر خود را احترام کند. در این باره است، یعنی آموزاندن احترام به فرزندان و عید بر الوالدین یا گفتیم احترام والدین. پیش از آن که داخل برنامه شویم عزیزان، خودمون کی رو احترام میکنیم و کی رو احترام نمیکنیم اولین سوال باشد. یعنی آیا من و شما یگان انسان دروغگو رو احترام میکنیم؟ یک انسانی بدکردار و عصبی، اونی که همیشه بد زبان است، کمترین عیب دیگران رو تحمل کرده نمیتواند، او رو احترام میکنیم؟ آیا یک نفری که مدام در وعده هایش خلاف میکند، همیشه میگوید و اجرا نمیکند، او رو احترام میکنیم؟ یعنی ما کی رو احترام میکنیم، کی رو احترام میکنیم، کی رو احترام نمیکنیم و چی خصلت های داشته باشیم که به آن نگاه کرده ما رو احترام کنند، علل خصوص اهل بیت ما، علل خصوص فرزندان ما. این سوال باید در ذهن ما باشد. و اینجا خیلی عجیب است وقتی یک نفری که تمام عمر دروغ میگوید، تمام عمر با اخلاقهای بد خود هم در داخل خانه مشهور است و هم در کوچه، انتظار دارد که فرزندان او را احترام کنند. فرزندان من مرا احترام نمی کنند، فرزندانم را من عاق کردم، آنها گپی مرا گوش نمی کنند، گویان اینجا و آنجا داد و نره میزنند. آیا مستحق احترام هستی یا نیستی؟ این سوال باید در بزرگان باشد. یعنی پیش از داخل شدن به موضوع که چرا فرزندان احترام نمی کنند یا چی کار باید کرد که فرزندان احترام کنند، باید بدانیم که ما خودمون شخصا چگونه انسان ها را احترام میکنیم. آیا ما خودمون لایق احترام هستیم یا یک نفر را وقتی احترام میکنیم به خاطر چی احترامش کردیم؟ آیا در ما هم آن صفتی هست که مردم به آن صفت نگاه کرده کسی را احترام میکنند؟ این سوال باید در هر یک انسان باشد. چیز دیگر این است که در مسئله کودک یا فرزند، بعد از زیاد شدن اینترنت و وسایل اجتماعی و علل خصوص وقتی کودکان اکثریت وقت خود را با تلفن یا اینکه با لپتاپ و دیگر چیزهای الکترونی میگذرانند، زیاد مادران میگویند من عمرم را برایش صرف کردم، امروز حتی به من نگاه نمی کند. و زیادی خواهران دیگر میگویند همیشه خواسته هایش را انجام دادم، امروز باشد
به کوچکترین چیزی که من به او میفرمایم قهر و غضب میکند یا اینکه تماما به من داد و فغان میکند. یعنی شکایت ها علل خصوص بالای فرزندانی که در سن بلوغ هستند یا گفته مرحله نورسی هستند خیلی زیاد می شود. برای همین خواستم یک صحبت همراهتان داشته باشیم در این باره که پدر و مادر چی کار باید کنند، چی کار باید کنند که فرزندان آنها و پدر و مادر احترام گذاشته باشند. و میدونیم که فقط احترام یک چیزی عادی دنیوی نیست. بالای احترامی فرزند، وقتی فرزند پدر و مادر رو احترام میکند، رضاگی پروردگار هم هست. برای همین رضاگی پدر و مادر وقتی اهل اسلام هستند مربوط است که انسان را یا به جنت کشاند یا به دوزخ کشاند. یعنی مسئله اخروی هم هست که ما به فرزند آموزانیم که او به احترام پدر و مادر رو بیاموزد. و اینجا یک چند مرحله هست در عمر کودک که باید پدر و مادر این رو بدانند و پیش از دانستن مرحله ها بعضا پدر و مادر رو میبینید که میگویند انشاءالله الله انصافش دهد خوب میشود، همه چیز به تقدیر رابطه دارد، فلانی رو ببین اینقدر پدر و مادر خوب دارن، اینقدر او رو حافظ قرآنش کردن یا چیز دیگرش کردن، باز هم بد اخلاق برآمد، پدر و مادر خود رو هیچ پسند نمی کند یا پدر و مادر خود رو هرگز گوش نمی کند. برای همین این رو حواله می کنند به تقدیر یا حواله می کنند به تربیه پروردگار، در حالی که مسئول اساسی در تربیه هر یک فرزند، حتی خیلی پیشتر هم چندین بار بنده گفته بودم، در مسئله عقیده و اعتقاد کودک پدر و مادر است. کو انفسکم و اهلیکم نارا، الله میگه خودتان و اهل بیتتان رو، علل خصوص فرزندان رو به اینجا داخل می شود از عذاب دوزخ نجات دید. شما مسئول هستید که فرزندان راهی روش درست رو نشان دهید. پس وقتی میبینیم فرزندی رو که عاق پدر و مادر است، یعنی معنای عاق بودن پدر و مادر خود رو غمگین میکند، پدر و مادر خود رو طور اذیت میدهد که آنها اگر عاق نگویند هم خیلی از فرزند خود شوکی هستند. یعنی وقتی این گونه فرزند رو میبینیم، فرزندی که ناحرمتی دارد بالای پدر و مادر، فرزندی که عموما به قدر پدر و مادر نمیرسد، باید اولا چیزی که به ذهن ما آید این است که پدر و مادر چیکار کردن که فرزند این گونه شد. پدر و مادر چیکار کردن که فرزند این گونه شد. فرزند که خود از خود بی حیا یا اینکه بی تربیت به دنیا نمی آید. کودک مثل آینه صاف و دست پدر و مادر می آید و تربیه او در دست پدر و مادر است که پیامبر صلی الله علیه و آله میگن حتی یهودی و نصرانی شدنش سبب شما پدر و مادر هستید. پس اینجا نباید این مسئولیت رو و دوش تقدیر و نه الله خواست این می شود و آن می شود گویان از مسئولیت گریزیم. آره هرچه الله خواست همیشه می شود و دست او تمام قدرت و حکم، ولی سببگار پدر و مادر هم هستند که پروردگار مسئول گذاشته است. اینجا پس شروع میکنیم به راه ها و روش هایی که و کودک آموزانیده می توانیم با آن چگونه پدر و مادر خود را احترام کنند تا سعادت دنیا به دستشان آید، سعادت آخرت و این چنین پدر و مادر اذیت نشوند. میدانید که این بدترین انتقام است یا گفتیم خیلی خیلی دشوارترین مصیبت است. وقتی کودکی کوچکک رو بزرگ میکنی، برایش تا 15 سال عمرت رو میدهی، یعنی اکثر وقتت رو میدی، فکرت هم او هست، خوردن و پوشیدنت هم او هست، همیشه با او پریشان هستی. یک روز می آید بالای تو داد و فغان میزند، یک روز می آید بدترین نیشخندها رو به تو میگوید، کار میکند که تو از بیگانگان حتی آن کارها رو انتظار نبودی. یعنی اذیت دیدن از دست فرزند شاید بدترین مصیبت باشد، بدترین بلا و انتقام باشد به هر یک پدر و مادر، چون این پدر و مادر هستند که اینقدر برای فرزند نیکی میکنند. برای همین مسئله خیلی جدی است که ما چیکار کنیم که این روز وزمین، این مصیبت بالای سر ما نآید، این مصیبت بالای سر ما نآید. و هرگز و هرگز گمان نکنید که کسی که فرزندی بی‌راه دارد یا فرزندی دارد که او را اذیت میکند، مال دنیا، نصف دنیا، شاهیگری دنیا در دست او باشد هم او خوشبخت است. او به قدر مهنت خود میسوزد و تمام این روزهایی که برای فرزندات میسوزد و آرامش پیدا نمی کند آنی که فرزندی اذیت کننده دارد. اولا هر پدر و مادری که میخواهند که فرزندشان
عق پدر و مادر نشود، فرزندشان به قدر آنها رسد، باید هنوز زن شوهر نکرده، مرد زن نگرفته بداند که با کی ازدواج کرده ایستاده است. برای اون که تو برای خودت شوهر و این چنین برای فرزندانت پدر انتخاب میکنی و مرد هم برای خود زن و این چنین برای فرزندانت مربیه و مادر تربیتگر انتخاب میکنی. وقت دیده و دانسته با یک زنی بیروحه یا با یک زنی که عموما با اخلاق بد خود مشهور است یا با جهل و بیسوادی خود مشهور است یا عموما با عملهای مشغول است که او از عهده مادر شدن نمیبراید چون خود تربیه خوب ندارد، ازدواج کردن نباید بعداً با ویلا کنیم که چرا فرزندان من این گونه شدن. خودمون همین گونه مادر رو برای آنها انتخاب کردیم، یعنی خودمون برای خود همین گونه فرزند رو انتخاب کردیم. این چنین زنها هم خیلی تعجب آور است. خواهرانی که میگویند من از خردسالی این گونه بودم، یعنی صفتهای خوبی خود را میگویند، بعدا میگویند با یک مرد بد اخلاق، با یک مرد میزده، با یک مرد دیگر ازدواج کردم چون مجبور بودم. مجبور تو بودی، فرزندان تو چی میشود؟ کودکا چی میشوند وقتی این گونه از این گونه پدر به دنیا می آیند؟ پس هر مادری هم که دیده و دانسته باید انسانی که او اصلا لایق پدر شدنی نیست ازدواج کرد، بعدا اولا خود را باید ملامت کند که من برای خود همین گونه شوهر را انتخاب کردم و همین گونه پدر را برای فرزندان خود. برای همین این حدیث پیامبر است که فاظفر بذات الدین، برای خود صاحب دین را انتخاب کنید. صاحب دین است که تربت یدد انسان را خوشبخت می سازد. چیز دیگر، بعد از اینکه کودک به دنیا می آید تا 3 ساله 4 سالگیش، بعضی کودک ها تا 5 سالگی عزیزان در مرحله هستند که عموما عقل آنها انکشاف نکرده است. آنها یا با خنده یا با گریه تمامی خواسته های خود را و این چنین غم های خود را به ما آشکار می سازند. در این مرحله از کودک هیچ چیز نباید انتظار شد. یعنی پدر و مادری که از کودک 3 ساله می رنجند، از کودک 4 ساله می رنجند، از کودک 3 ساله شکایت می کنند که خیلی مثلا گپ های بیزید می زند یا کارهای برقصدانه می کند، کودک در این وقت یگان کار رو دانسته نمی کند. او کودک است، مغز او هنوز انکشاف نیافته است و او کاری که می کند دیده می کند، یعنی چیزی که در خانه دید و اساسا دقت او را جلب کرد به همان مانند کار می کند. برای همین فرزند من الکی بی آداب است گویان هرگز در 3 سالگی و 4 سالگی نباید حکم کنیم، حتی در 5 سالگی هم. یعنی بعضی میگن به خواهر و برادرش بیرحم است. چند ساله است؟ 3 ساله است. 3 ساله که بیرحمی را نمیداند. یعنی در این مسئله در این سن و سال کودک هنوز در مرحله انکشافی عقلی هست و او یگان کار را دانسته برقصدانه نمی کند. آره، مثلا بعضی کارهایی رو میکند که پدر و مادر خیلی غضبناک میشوند از آن، خیلی، یعنی بعضی حتی داد و فغان عصبی هم میشوند، ولی او برای اذیت دادن شما نه، برای جلب توجه، برای جلب توجه که اینجا من هم هستم، از دست من هم این کارها می آید میکند. برای همین در اگرچه نگاه کنید در تا سنی گفتیم از 2 سالگی تا 2 سالگی که عموما کودک است، تا سنی مثلا 7 سالگی کودک است، ولی او خیلی از اخلاق پدر و مادر خود تاثیر میگیرد و این چنین خیلی اهمیت میخواهد. به اهمیتی پدر و مادر سبب میشود که دروغ گوید، بر دروغ خود را به بیماری زند. به اهمیتی پدر و مادر سبب می شود که او کارهایی را کند که عموما قابل قبول نیست، یعنی یا یکی رو بزند یا یکی رو بشکند یا چیزی گوید که بافته و ساخته هست. برای همین در این مرحله چیزی که کودک می خواهد نه خوشرو خوردن است، نه خوشرو پوشیدن است، نه خوشرو در خانه با یک شرایط خیلی خوب زندگی کردن است، فقط اهمیت است. فقط اهمیت است. پدر و مادر اگر اهمیت دادن، کودک نه دروغ میگوید، نه عصبی می شود، نه به کارهای دست میزند که توجه پدر و مادر را به خود جلب کند. برای همین سبحان الله این بهترین مربی پیامبر صلی الله علیه و سلم بودند که به کودکی که مثلا ابو عمر نام داشت و پرنده داشت، به او همیشه میگفتن پرنده تو چی کرد؟ چون او، یعنی این یک لحن اهمیت دادن پیامبر به کودک بود. اهمیت دادن پیامبر به کودک بود که به کودک از بازیچه‌اش میپرسیدن، به کودک از چیزی که دوست می‌دارد میپرسیدن، یا به دخترچه‌ای که به نزدشان میآید چقدر
ام خالد بود دخترک که پیامبر میگن چقدر کرته زیبا پوشیدی، میخوای بازی کنی با او، حتی انگشترشون رو میدهند با کودک میده، با کودکی که چون او فقط اهمیت میخواهد پیامبر اهمیت میدادند. برای همین وقت در سن 4 سالگی، 3 سالگی، 5 سالگی، حتی بعضا در 6 سالگی پدر و مادر میخواهند یا شکایت دارن از اون که چند کودک دروغ میگوید، چرا بر علاوه کارهایی رو میکند که ما عصبی شویم، چرا بر قصد به فرزند به خواهر و برادرش مثلا سخت میرسد، از رشک است، از رشک است که به او اهمیت میدهید و به من نیست. و این چنین از این است که شما اهمیت نمیدهید، او به این کارها دست میزند. فقط با اهمیت دادن این مشکلی ها رو حل میکنیم و نباید این رو سخت گیرید. برای اینکه خیلی گفتم بر قصدانه نیست، کودک هنوز انکشاف نیافته است. اما شروع می شود 7 سالگی، بعضی ها از 8 سالگی تا مرحله 13 سالگی، بعضا تا 12 سالگی، یعنی کودکی که گفتیم دویم پیله کودکی برآمد، یعنی 7 سالگی است. عزیزان اینجا ببینید 7 سالگی، 8 سالگی، 9 سالگی، 10 سالگی مرحله تعلیم دادن کودک است. برای همین پیامبر صلی الله علیه و میگن علموا اولادکم الصلاة و هم ابناء 7. کودک وقتی 7 ساله شد و او نماز را یاد دهید. الکی او باید چی کار درست است، چی کار درست نیست، کدام کارها رو باید کنی، کدام کارها رو باید نکنی، از 7 سالگی باید بداند. و عجیب است پدری که عموما به فرزند خود 7 ساله، 8 ساله، 9 ساله، 10 ساله است و یگان بار نمی نشیند و به او نمیگوید که پسرم همین کارها در ما مسلمان ها حرام است، همین کارها برای ما حلال است. و عجیب است مادری که پروا ندارد که دخترچه‌اش یا پسرچه‌اش الکی باید بدانند که غیبت حرام است، دروغ حرام است، نپرسیده پول کسی رو گرفتن حرام است. این چیزها را دربارش هیچ صحبت نمی کند. بعد از 18 سالگی فرزند آرزو دارد که فرزند او یک کودک صالح پرسا و خیلی نکوکاری پدر و مادر شود. تو چی کردی که از آنها چی انتظار هستی؟ برای همین اینجا بعد از 7 سالگی مرحله خیلی جدی است برای تعلیم دادن و هرگز به امید مکتب نباید شد که مکتب کل تربیه رو میدهد. و امید سریال و کینوهایی که هر روز میبینیم نباید شد که وقت تمام شد، شب شد، روز شد. اینجا حتما جدا باید پدر و مادر اهمیت دهند. میتوانند به نزد استاد فرستند، خود مادر هم مربی است، خود پدر هم مربی است. برای کودک نیم ساعت وقت جدا کرده می شود، 1 ساعت وقت جدا کرده می شود. یعنی مرحله تعلیم دادن است. حتی در همین سن سال تعلیم پیامبر صلی الله علیه و سلم میگن 10 ساله شد و نماز نخوان، آنها رو میتوانید بترسانید با زدن. اکنون سیاه کبود کردن کودک حرام است که او به جسم بیجان او دست داد، لیکن سیاست پدر و مادر رو دانند. یعنی بعد از 7 سالگی الکی کودک رخت سرخ را بداند، رخت سرخ را بداند. تا 7 سالگی، 5 سالگی گفتیم مرحله بازی هست، به او سخت رسیده نمی شود برای اونکه عقلش هنوز انکشاف یافتگی نیست. اما بعد از 7 سالگی کودک الکی بداند که چی حرام است، چی حلال است، این کاری که میکند خطا است، این کاری که میکند درست است. اینها رو همه رو باید پدر و مادر بیاموزانند. از همین که از 7 سالگی تعلیم شروع می شود. اما تعلیم دادن این نیست که بالای او بار میکنی، او الکی باید اینها رو یاد بگیرد. و چیز دیگر عزیزان، کودک از این که برایش میگویی که نکن پسرم همین کار خطا است، یا نکن دخترم همین کار خطا است، یا همین رو بکن ثواب دارد، با گفتن نه، با دیدن چیزهای زیاد رو یاد میگیرد. برای همین بهترین روش تعلیم دادن کودک چی کار ثواب دارد، چی کار گناه دارد، با کردن پدر و مادر است. تمام روز در دست تلفن نگاه کرده به تلفن نرست، تلفن ضرر دارد گفتیم، هرگز قبول نمی کند. اگر ضرر دارد مادرم تو چرا این همه ساعت در تلفن هستی؟ اگر ضرر دارد پدر من چرا این همه ساعت یوتیوب تماشا میکند، اون هم چیزهایی که هیچ فایده ندارد؟ یا اینکه باید کتاب خوانی، تو باید کتاب خوانی، وقتی کلام میشوی صاحب کسب شوی، صاحب علم شوی. خودت کتاب نمیخوانی، کلان هستی، خوب هستی، من چرا کتاب خوانم؟ یعنی بعد از 7 سالگی تا تقریبا 13 سالگی که خیلی مسئله حساس است و مرحله کاملا الکی گفتیم تا 65 تاثیر تمام عمری رو گرفتن کودک هست. اینجا مرحله هست که هم باید تعلیم دهیم، هم باید خودمان الگوی باشیم، نمونه باشیم که کودک برای خود الکی پدر و مادر خود رو دیده نقشه برای آینده بکشد.
الکی بداند، از پدر و مادر خود شرم نکند و کارهای را در پدر و مادر در این وقت میبیند در آینده انجام میدهد. برای همین میبینید در خانه چه خیلی صحبت میکند، پدر و مادر کودکان همین گونه صحبت میکنند و پدری که میخواهد فرزندش در آینده پدر و مادر را احترام کنند، در این سن سال حتما باید خودش پدر و مادرش را احترام کند، چون کودک یاد میگیرد. یعنی خودت به پدر و مادرت هیچ اهمیتی نمیدهی. در ماه سال بعضی فقط در 8 مارس، بعضی فقط در عید رمضان و عید قربان یک بار از احوال مادر میپرسند، یک کمی برایشان سوغا میفرستند، دیگری ولی در خیالشان نیست فرزند خورده آنجا هست، مسئولیت او هست. بعد از این انتظار هستند که فرزندان ما نکوکار شود، فرزندان ما به قدر ما رسد. و قدر پدر و مادر رسیدن رو هم در این سن سال فرزند از پدر خود یاد میگیرد، از مادر خود یاد میگیرد. پدر و مادرم در همین کارها رو میکرد، من هم باید کنم، الکی در او جا میشود. هدیه برای مادر خریدید، حتما باید به کودک بگوید برای مادر بزرگت من هدیه خریدم، همراه میدیم تا او یاد گیرد. مادر هم عیناً همین گونه در مسئله نیکی کردن به پدر و مادر. الحمدلله مردهای تاجیکی ما خیلی خوب هستند، ماشاءالله، پروردگار باز هم زیاد کند. اما کمبودی در مادران است، در خواهران است که زیادی خواهرها بعد از شوهر کردن فراموش میکنند و باز بهانه هم دارند که شوهرم اجازه نمیدهد. اجازه شوهر برای نکویی به پدر و مادر یگان نقش ندارد، چون این امر پروردگار است. و بالوالدین احسانا ان اشکر لی ولوالدیک، این امر پروردگار است که تو باید به پدر و مادرت نیکی کنی. این رو شوهر میخواهد یا نه؟ البته به شرطی که از پول او ندزدی یا حق او رو پایمال نکنی تماما. اما مسئله که به آنها کمک میکنم اینجا نقش ندارد. برای همین مادری که میخواهد در آینده دخترش به اون نکوکار باشد، پسرش به اون نکوکار باشد، خودی مادر هم، خودی همان زن هم با نکویی که به پدر و مادرش میکند و فرزندان خود الگو باشد. خیلی که گفتم در این سن سال از 7 سالگی تا سن بلوغ، بعضی 12 بعضی 13، چون نورسی یا به بلوغت رسیدن به هر کودک طبیعتش نگاه کرده فرق میکند. بعضی الکی در 11 سالگی، بعضی در 13 سالگی، بعضی حتی 14 و 15 بعد به بلوغت میرسد. تا آن وقت، تا تقریبا 13 سالگی گفتیم که در تاجیکستان همین سن سال است، باید با کردن نکویی به پدر و مادر خود و فرزندان یاد بدهیم. فرزندان دیده آموزند که آره پدر و مادر این گونه میکند و برایشان درباره قصه های خودمون، یعنی گفتن قصه که شد و گذشت چیز دیگر است، اما حقیقتی که به چشم خودش فرزند میبیند این تاثیر خود را دارد، این تاثیر خاص خود را دارد. برای همین اینجا حتما با خدمت و با مهربانی و این چنین با نکویی که احترامی که به پدر و مادر ما میکنیم و فرزندان باید الگو باشه. و چیز دیگر این است که عزیزان، نفرانی هستند همیشه به فرزند خود انسان باید سخن مادرش رو گوش کند، انسان باید سخن پدرش رو گوش کند، یعنی فقط با همین لحظه صحبت میکنند. یعنی اینقدر نصیحت زیاد رو نه کلان نه خرد قبول نمی کند و جای این خودت چی کار کرده به پدر و مادرت از آن بگو. از روی تکبر خودنمایی نمی شود. این برای فرزندان خود یک قصه زنده شدن، یک نمونه زنده شدن می شود که حتما باید از این بگو تا که فرزندان ببینند و از آن یاد بگیرند. و این در مرحله تعلیم است و وقتی میرسیم به سن بلوغ یا گفتیم به 14 سالگی یا از 14 سالگی بالا که در همین وقت مشکلی اساسی شروع می شود با پدر و مادر، که زیادی نفرانی که میگویند من با فرزند خود بعد از 13-14 سالگیش الکی راست نمیگیرم و با هم صحبت کردن نمیتوانیم. مسئله اینجا هست. اینجا اولا هر یک پدر و مادر باید در خاطر داشته باشد که در 14 سالگی 15 سالگی خودش چگونه بود. اگر ما خودمون رو به یاد آوردیم مناسبتمون با فرزندانمون دیگر می شود. آره او قدش دراز شد، صدایش کمی تغییر یافت، البته شکلش شکل بزرگ است، اما عقلش کاملا انسانی بزرگ نیست. او در مرحله خردی و بزرگی هست که برای خودش هم وزمین است و هر یک پدر و مادر در این سن سال وقتی از فرزند 14 ساله خود خیلی احترام انتظار هستند، از فرزند 13 ساله خود خیلی احترام انتظار هستند که باید این کند و اون کند، خود را به یاد آورند
که در 13 سالگی 14 سالگی به پدر و مادر خود چگونه معامله داشتن، خودشان به پدر و مادر خود چیکار کرده بودن که این را انتظار هستند. اما در این مرحله چرا زیادی ها عموما پدر و مادر رو گوش نمیکنند و بعضی ها فقط میگریزند، یعنی فقط ارزویشون این است که یا در خانه تنها مانند، یعنی چشمشون به چشم پدر نافتد یا با مادر یک جا نباشن. بعضی حتی شرم میکنن همراه پدر و مادر به کوچه برآمدن. این چیز بعد از 14 سالگی تا تقریبا به خانه شدن دیده می شود، یعنی تا گذشتن مرحله بلوغ که تا گفتیم 18 سالگی بعضی ها دوام میکند، بعضی ها کمی زیادتر، آن هم به طبیعت هر یک انسان نگاه کرده. عزیزان اینجا اساس راه برای گشوده شدن و احترام فرزند را کسب کردن این است که احترامش میکنیم. یعنی کودک اگرچه کودک است و ما 14 ساله کودک است یا 15 ساله یا 13 ساله که بنده هم الکی در این مرحله با فرزند خود هستم، اگرچه او در نظر ما کودک است اما او خود را بزرگ حس میکند. دیگر به او مثل اون که در 7 سالگی 8 سالگی اگر خطایی کرد یکی میزدیم یا یکی با صدای بلند این کارت خطا است نمیدانی میگفتیم، یا اینکه مثلا به حضور یکون کار رو امر میکردیم برو این کار رو کن، نکردی بعد جزایت رو میبینی. دیگر این کارها او رو از ما میپراند، برای اینکه باید خود رو بزرگ حس میکند، باید قد خود رو میبیند، باید با همسنفان خود با دوستان خود علاقه مثل کلان صحبت میکند. دخترک هم در 14 سالگی قدش به قد مادر برابر است و او علاقه دیگر امر و داد و فغان کنی نمیشود. با داد و فغان کردن با مثل کودک با او رفتار کردن ما میتوانیم او رو بترسانیم. اما ترس و احترام دو چیزی با هم ضد هستند. وقتی از کسی میترسی احترامش نمیکنی، مسئله انسانی باشه. زنی که از حد از شوهرش میترسد او را احترام نمیکنه. عکسش هم فرزندی که از حد از پدر و مادر میترسد هر کاری که میکند به خاطر احترام نه. احترام رو تو میکنی که اون انسان خرسند باشد. احترام معنیش حرمت است، کاری کنم که اون انسان خرسند شود. اما ترس این است که مرا نزند، من کاری کنم که او مرا نزند و من غضب نکند. برای همین بعد از 14-13 سالگی وقتی پدر و مادر مناسبت رو مثل کودک دوام دادن و بعضا زدن، مثلا بعضا داد و فغان و عصبانیت و چیزهایی که در زیادی پدر و مادران هست انجام دادن، می توانند کودک خود را ترسانند اما احترامش به دست نمی آید و محال است که او بعد از بزرگ شدن از روی ثواب گرفتن به پدر و مادر معامله خوب داشته باشد، یعنی فرزند صالح باشد. کاری کند هم شاید در بزرگی هم یکی دعای بدم نکند، گویان از ترس نیکی میکند، اما از احترام که به خاطر که تو خرسند شوی، به خاطر که فقط میخواهم خرسندی را در پدر مادرم بینم، این گونه چیز را در او دیده نمیشود. برای همین بعد از سین 13-14 سالگی یا گفتیم نورسی پدرسکوی وزرست هم میگویند با زبان روسی، باید اسلوب ما در صحبت کردن، در کار فرمودن، در تمام مناسبت دیگر باشد. ما میدونیم که او عقلش مثل ما نیست اما او خود را همین گونه حس میکند و همین را انتظار است. احترام کردید احترام میکند، و گپش گوش کردید و گپتان گوش میکند. چیزی که او دوست می‌دارد شما هم دوست ندارید، هم گویا که دوست می‌دارید، یا اینکه نصیحتی که به دوست میکنید. یعنی میکنند. برای همین پیدا میکنید پدرهایی که پسر 15 ساله 16 سالهشون همیشه همراهشون است. پسر خودش از دوستانش زیادتر دوست می‌دارد با پدر باشد. اگر در کجا نباشد هم پدر گفت که همراه جای میروم، او با خوشحالی میرود چون که دوست می‌دارد با پدر صحبت کند. این گونه پدرها در حقیقت پدرهایی هستند که توانستند قلب فرزند رو با احترامی که به او گذاشتن یا با اهمیتی که به او دادن به دست آورند. و همین گونه مادرهایی را میبینید بعضی دخترک ها هستند و خودم شاهد بودم، دختر استاذه هم بود، همیشه دوست می‌داشت با مادرش باشد و او مهمترین چیز این بود که با مادرش به جای رود یا همراهش صحبت کند. برای او
نشستن با دوگانه ها و بازار و کوچه‌گردی هرگز با قیمتی به مادر نشستن نبود، برای اینکه مثل دوگانه با هم صحبت میکردن یا احترام میداشتن. اما برعکس این میبینید پسرهایی هستن که چی خیلی گفتم همیشه آرزویشون این است که با پدر نباشن، خجالت میشوند، شرم میدارن، کاش نباشد و من تنها باشم. این گونه دخترک‌هایی هم هستن، قبول نمیکنن که با مادر به جایی روند، مگر اینکه با ترس و با دشنام و با تهدید که اگر نرفتی این میشی و آن میشوی. با احترام نه، برای اون که وقتی چیزی پرسیدن همیشه نه شنیدن و وقتی با آنها صحبت شد همیشه مثل کودک صحبت شد، یا با تهدید یا با تحقیر یا با تمسخر. یعنی بعد از 13-14 سالگی زبانی تهدید و زبانی مسخره و تو این هستی و اون هستی و بعد زبانی دشنام و حقارت دیگر فقط او را دور میکند. و ببینید در کودکی اگر به پدر و مادر فرزند زیاد تقلید کند، بعد از 14-15 سالگی او دیگر در پدر و مادر اگر کم بودید هرگز تقلید نمی کند. و عجیبش این است که اگر به تاریخ نگاه کنیم، پیامبر صلی الله علیه و سلم پسر بچه های 15 ساله رو همراه خود به نبرد می بردن. وقتی آنها از پیامبر خیلی طلب میکرد، پیامبر نمیگفتن کودک 15 ساله را احترامش کن، خواسته هایش را جدی نگاه کن، ببین که او چی میخواهد. یک دقیقه اینجا شاید مشکلی هست در ما. شاید مشکلی تکنیک باشد. ببخشید که اینجا یک مشکلی اینترنتی داشتیم، یک بار صدا قطع شد، بعدن آمد میگویند. یعنی اینجا مسئله در آنجا است که عزیزان، وقتی که در این سن سال، یعنی در سن سال بلوغ یا گفتیم 14 سالگی، 15 سالگی، 16 سالگی، گفتید به فرزند باید احترام داشته باشید، این معنیش این نیست که هر غلطی که میکند بگوید آره خوب است تو کلانی بکنی. نه، حتما در این سن سال هم پدر و مادر باید دخالت کنند. اگر به خطاگی های پدر و مادر ببخشید فرزند اهمیت ندادیم، اینجا هم او از حد میگذراند، یعنی از خود میرود. اینجا حتما باید پدر و مادر اهمیت دهند. ولی مسئله اساسی این است که عزیزان، در این سن سال چه خیلی که دوست می‌داریم به کسی صحبت کردیم او ما رو گوش کند، ما باید او رو گوش کنیم. چه خیلی که می‌خواهیم با کسی وقتی چیزی رو طلب کردیم نگوید، هم احترامانه نگوید، کودک هم این رو می‌خواهد. خواسته هایش خطا هست، غلط است، می‌توانیم بگوییم غلط است، خطا است، اما نه با داد و فغان کردن، نه با مسخره کردن و او رو از گفته هایش پشیمان کردن که او بعد از این کارها نمی‌تواند با ما صحبت کند، نمیخواهد با ما در میان باشد. یعنی احترام پدر و مادر عموما از کودک گم می شود. وقتی بعد از سن 14-15 سالگی پدر و مادر هم تماما فراموش میکنند که کودک کلان شده ایستاده است، او میخواهد احترام، او از ما احترام میخواهد. مسئله دیگر عزیزان، مسئله باز هم اعتقاد و کاشتن خداترسی هست. هر کودکی که یا هر جوانی که از الله میترسد، او هرگز به پدر و مادر خود ناحرمتی نمی کند. او به احترامی رو بالای پدر و مادر خود روا نمی بیند. چگونه یک کسی که میگوید من به الله ایمان دارم، من میخواهم داخل جنت باشم و همراه پیامبر صلی الله علیه و سلم باشم، این همه آیت هایی که پروردگار درباره نکویی کردن به پدر و مادر صحبت میکند زیر پا کند. برای همین هم جای کردن خدا ترسی، علل خصوص از همان مرحله تعلیم یا گفتیم 7 سالگی، درباره قصه پیامبران همراه پدر و مادر، درباره اجابت شدن دعای پدر و مادر، درباره آیت هایی که
خداوند امر میکند به پدر و مادر خود مناسبت خوب داشته باش. این آیت ها رو باید به فرزند تعلیم داد. از کودکی در قلب کودک الکی جای باشد که او در این دنیا و در آخرت به سعادت میرسد، زمانی که پدر و مادر اگرچه گناهگار باشند هم از او خرسند باشند. در بعضی کارها هر چی کردید خرسند نمیشوند، برای اینکه همیشه کلا قلب یک نفر رو به دست آورده نمیتوانید، اما در حد توان. پس عزیزان، مسئله به دست آوردن احترام از کودکان خیلی خیلی از ما کوشش میخواهد. چگونه که یک دانه رو به زمین میمانید، از پای نرم کردن خاکش میشوید، از پای ریختن آب میشوید تا درخت کلان پر ثمر شدن دو در اطراف نهال دارید. کودک هم خیلی خیلی از ما اهمیت میخواهد که اگر این اهمیت را ما درست داده توانستیم و این تربیت را اگر ما درست کرده توانستیم، در حقیقت صاحب احترامی میشویم که هر یک پدر و مادر و آن نیاز دارند یا آن را آرزو دارند. این بود صحبت امروزه من با شما. اگر مشکلی در صدا بود از یک شما معذرت میخوام که مشکلی دیگر مشکلی تکنیکی است و در دست ما نیست. در پناه الله باشید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اسرار درون آستانه شما، این مقدسات خانه شما، آبروی اهل کاشانه شما. پذیرا باشید صدای رادیو پیام با برنامه آستانه.